جوانانی که به شما حکایت کردیم حنظله بود و دیگرش سعد هست. جوان بودند، از خاندان بنی سلیم بودند. میگه قدش بسیار کوتاه بود و رنگش سیاه بود و شکلش بسیار شکلی ناخوب بود، صورتی خوب نداشت، یعنی بی‌زیب بود بگیم با یک لفظ عادی امروزه ما و شما. نزد رسول اکرم آمد، گویا یا رسول الله، آیا همین سیاه پوستی من، آیا همین بدرویی من، آیا همین قد کوتاه من سبب می شود که من جنت داخل نشوم؟ رسول الله گفتند نه. گفتند ای سعد، گفتند در اسلام ما ملت، در اسلام ما صورت، در اسلام ما شکل هیچ اهمیت ندارد. اگر دلی تو سرشار ایمان باشد و تو از شرک خالی باشی، البته وارد جنت میشوی. سعد چی گفتند؟ ای پیغمبر خدا، مادامی که صورت و قد و پس اینها در اسلام هیچ اهمیت نداشته باشند، چرا که امت اسلام بر من کسی دختر نمیدهد؟ هر خانه‌ای که داخل میشوم از شکل بیزیب من آنها چیکار میکنن؟ نفرت میکنن، دختر خودشون در نکاح من نمیدارند. رسول اکرم گفتند ای سعد از جای خود خیز، خانه عمرو ابن وهب میروی، دختری دارد، میگویی که من دختری تو را در نکاح همین سعد در آوردم و اون دختر را به خانه خود بیار. وقتی میگه سعد خانه عمرو ابن وهب رفت، در را تق تق کرد. عمرو ابن وهب از خانه بیرون شد، سعد را دید. سعد گفت ای عمرو، گفت پیغمبر خدا مرا خانه تو روان کرد با امیدی که دختری تو را در نکاح من درآورد. عمرو چی گفت؟ عمرو گفت ای سعد، گفت من نمیخواهم که دختری من در نکاح تو باشد، من نمیخواهم، زیرا دختری من زیبا است، زیرا دختری من باکره است، شوهر نکرده است، من نمیخواهم که در نکاح تو باشد. حضرت سعد پشیمان شدند، پس گشتند. یگانه جایی که اونها راضی دل میکردن مسجد بود، خواست با مسجد بیاید. امروز بسیاری پدرها مثل همین عمرو ابن وهب هست. امروز ما و شما جدا میکنیم در کجا یک بچه پولدار است، در کجا یک بچه‌ای که صورتی خوب دارد، یا در کجا یک دختری که دختری فلان با دولت است. امروز ما و شما جدا میکنیم، لکن خطا میکنیم. لکن ما و شما خطا میکنیم. به دولت مناز، به مهنت ملال، که این هر دو را زود از زوال. همین از رسم سرای دروشت، گه پشتی زین و گه زین به پوشت. این دولت داری و این زیب و صورت همه این موقتی است، اینا ابدی نیستند. رسول اکرم چی میگوید؟ این امرأة تنکح لدینها و مالها و جمالها فعلیک بذات دین تربت یداک. ای امتی من میدانم که شما زن را از سه چیز اختیار میکنید. یکی جمالش نگاه میکنید، یکی مالداریش نگاه میکنید، یکی دینداریش نگاه میکنید. لکن بر شما میگم جمال و پول او اهمیت ندارد. فعلیک بذات دین، دیندارش جدا کنید، دستی شما بالا میشود. شما دیندارش بگیرید. مالدارش به خودش ناز دارد، صورتدارش به خودش ناز دارد. حضرت سعد گشتند. دختر که دختری مسلمان بود، دختر که در اطاعت خدا و پیغمبر بود، به اجازت پدر میگه دروازه را گشادند. گفتند ای سعد نزد من بیا. گفتم آیا پیغمبر خدا گفت مرا اختیار تو داد؟ گفت بله. گفت الحال نکاح کرد، تو را در اختیار من درآورد. گفت جان من فدای پیغمبر باد، اگرچه پدر من راضی نیست، اگرچه مادر من راضی نیست، خدای من محمد راضی باشد برای من کفایت میکند. حضرت سعد خرسند شدند و این دختر به سوی پدر گشت. پدر گفت پیش از آنی که یگان آیت وعید در حق تو نیاید، زیرا که تو سخن پیغمبر را رد کردی، رفته از پیغمبر طلب استغفار کن. پدر میگه دوان به نزد رسول اکرم آمد. در زمانی آمد که سعد حال واقعه را بر این پیغمبر خدا علیه گفتگی بود. رسول الله به مجرد دید امر را گفت ای امر، گفت سخن مرا گفت پایمال کردی، سخن مرا گفت قبول نکردی. گفت بله پیغمبر خدا، لکن پشیمان شدم. از خدا گفت طلب مغفرت کن.
دیگر باره این عمل از من تکرار نمی شود. رسول الله در حال میگه دعا کردن در حق این عمرو ابن وهب و به سوی سعد گفت رفته از بازار گفت مهر تا بخر، مهر این دختر را بخر، خلینگ این دختر را بخر. سعد حضرت که سرشار ایمان بود میگه وجودش و محب پیغمبر بود، وقتی میگه داخل بازار شد با آواز به گوشش رسید که تمام کسانی که صاحب اسب هستند بر اسبها سوار شوند و از پی پیغمبر خدا روان شوند که پیغمبر به جنگ احد می رود. سعد این سخن شنید و امید خریدن مهر آمده بود، لیکن سومی که داشت چی خرید؟ یک نیزه خرید، یک شمشیر خرید، یک اسب خرید. بالای اسب میگه سوار شد، شمشیر در کمر خود آویزان کرد، نیزه را در دست گرفت و به میدان جنگ از پس پیغمبر رفت. وقتی میگه در میدان جنگ رسول اکرم سعد دید، رو پرو شد، گفت هل انت سعد؟ تو همون سعد نیستی که امروز توی داشتی تو؟ حضرت سعد چی گفتن؟ بله. گفتن پیغمبر خدا دل من طاقت نکرد شما در میدان جنگ آلوده گرد و خاک و سعد در پهلوی زنش باشد، این برای من پسند نآمد. و در محاربه میگه حضرت سعد میگه بناگاه از دست مشرکان میگه به زمین افتاد. خبر آمد که یا رسول الله سعد در حالت نزع جان است. رسول اکرم آمد میگه سر مبارک این سعد بالای زانوش گذرانید و کلمه های شهادت و کلمه های طیبه را میگه بر زبان این سعد میگه تلقین میکرد و حضرت میگه جان به حق تسلیم کردند. رسول اکرم میگه این نیزه و این شمشیر و این اسب از دست سعد گرفتند و گفتند این را برده در دست دختری وهب بتین و بر پدری وهب خبر بتین که امروز خداوند بر سعد از دختری وهب دیده بهترین و زیباترینش نصیبش گردانید. این گونه جوانمردی و این گونه شجاعتمندی در راه خدا این جوانها چکار کردند؟ کمر همت بستند. و دیگر قهرمان بهترین این جنگ احد این حضرت علی بود. حضرت علی در این جنگ از همه صحابه ها دیده بهترین شجاعت و بهترین کارنمایا را صاحب کتاب میگه نشان داد. حتی رسول اکرم میگه یک قوم 50 نفره بود، حضرت علی را سفارش داد ای علی این قوم در اختیار تو، که آنها هجوم به سوی رسول اکرم داشتند. حضرت علی مثل امیر حمزه میگه در داخلی وقتی که جنگ می درآمد دیگر یافتش نمیشد. میگه حضرت همین قوم 50 نفره را پریشان کرد. رسول الله دید خوشنود شد، گفت علی منی و انا منه، علی از من است من علی هستم. جبرائیل میگه در میدان جنگ بود، از بالا چی گفت؟ انا منهما، ای رسول اکرم من از تو از علی هستم، اگر علی از تو باشد تو علی باشی، من از هر دو شما هستم. در همین جنگ حضرت علی میگه 60 زخم برداشتند که خود حکایت میکند 14 زخم همین میگه بسیار عمیق بود، بسیار چقور بود، بسیار دردمند بود. از همین 14 زخم چقور این میگه 4 تا این مرا بر زانو افتان، یعنی در 4 ضربه این میگه من بر زمین زدم. لکن میگه بعد آخر جنگ حضرت علی چی گفتن؟ رسول اکرم 4 باری که من بر زمین زدم، در همین 4 باری بر زمین زدگی میگه کسی از زیر همین کشی من میبرداشت. من نگاه کردم یک جوانی خیلی زیبا بود و بسیار بوی خوش داشت. این کی بود؟ رسول اکرم گفتن خوش به حالت علی، این برادر من جبرائیل بود، این برادر من جبرائیل بود که از زیر کشی تو میبرداشت و تو را به سوی میدان جنگ حواله میکرد. تو یگانه سپر من در روز جنگ بودی.